امروز برای شما عزیزان و همراهان و علم آموزان و دانش آموزان در راه علوم غریبه میخوام در مورد تفاوت بین ملوک و ملائکت الله و مقداری درباره خود ملائکت الله براتون صحبت بکنم. اگر تا الان صحبتی رو در این مطلب و در این مورد نشنیدید، با من در ادامه همراه باشید تا چیزهایی رو برای شما بیان بکنم که حتما براتون تازگی خواهد داشت و این درس رو به خوبی انشالله یاد بگیرید. با نام و یاد دادار پایدار حضرت خداوند یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید تنتون به ناز طبیبان نیازمند نباشه و همواره در تندرستی و بهروزی باشید. عزیزان، یک مطلب رو بارهای بار براتون تکرار کردم و اگر میخواید در زندگیتون در نور و برکت خداوند باشید، یادتون نره به پدر مادرتون و به بزرگترهاتون خیر بکنید و احترام اونها رو داشته باشید. گرامیان، مطمئن هستم که در راه علوم غریبه، شمایی که در این راه حالا میخواید اسمشو بذارید سوپرنچرال، میخواید بذارید ماورالطبیعه، میخواید برید علوم غریبه، علوم خفیه یا هر چه که اسمش رو بگذارید، در مورد یک چیز خیلی شنیدید، اون هم ملک یا جمعش ملوک یعنی پادشاهان. و خب در مورد مطلب دیگه هم که خب در کتب دینی و اینها صحبت شده، فرشتگان، حالا ملائکت الله و اینها هستند که مطمئنا در موردش زیاد شنید. و اما میخوام بهتون بگم که پادشاهان و اینها به چه چیزهایی اطلاق میشه، مقداری درباره ملائکت الله براتون صحبت بکنم، مقداری در مورد تفاوت‌هاشون براتون صحبت بکنم و این درس رو به صورت یک درس عملی به اصطلاح و درس عملیاتی براتون پیش ببرم. پس لطفاً به دقت این درس رو گوش بدید تا اگر فردای روزی انشالله در این راه پیشرفت کردید، دیگه خودتون بتونید تمیز قائل بشید در خیلی از چیزها و ممیزی بکنید و بتونید اون رو جدا بکنید از همدیگه، اختلافاش و اینها رو. اولا دوستان، پادشاه به چه میگن؟ پادشاه یا ملک معمولاً به سردسته یک قوم یا یک قبیله یا مثلا یک گروه بزرگ پادشاه میگن که اون گروه بزرگ یک سرپرستی دارن و این سرپرستش چه هست؟ سرپرستش اصطلاحاً بر این جمع سرپرستی میکنه و پادشاهی میکنه که اون قوم رو و اون قومیت رو زیر چی داره؟ بال خودش داره، زیر پر خودش داره و اصطلاحاً میشود گفت که این رو رهبری میکنه. این میشود پادشاه، یعنی بر روی اون قوم تسلط کامل داره. معمولاً پادشاه ها دوستان بیشتر در ارضیات و همچنین اسفلیات معنی پیدا میکنه. مثلا در قوم جنیان، در قوم پریان، در قوم دیوان، حالا اینا همشون جنی میشن دیگه، اینا که دارم میگم، غول‌ها، اهل باد، اهل زوابه، هر چی که شما بگید، اینها بزرگ تا کوچک چی دارن؟ اصطلاحاً جنسیت دارند و زندگی دو جوره میکنن، یعنی مذکر دارند و مؤنث دارند، یعنی مرد دارند و زن دارند و یک قوم رو تشکیل میدن، یک زاد و ولدی کردن، یک قومیت رو تشکیل میدن و در اون قومیت یکی رو به عنوان بزرگ و بزرگتر و بزرگتر انتخاب میکنن. حالا شما اگر نگاه بکنید عزیزان، من بارها بهتون گفتم در بین جنیان، حالا موجوداتی از این دست، شما به موجودات نگاه بکنید،
بعضی ها مثلا روی سرشون یک عمامه اینها دارن، بعضی ها مثلا رو سرشون تاجهایی دارن که این تاجها به اصطلاح هرچه درجهشون بالا بره این تاجها بزرگتر میشه و حالا نوعش هم در بعضی ها فرق میکنه، در بعضی ها شکل دیگه است. منتها قومیت دارند عزیزان، اینجاش خیلی مهمه، اینها قومیت دارن. قوم و اقوام یعنی نرمادگی دارن، یعنی زاد و ولد کردن، یه قوم رو تشکیل دادن. شما از چیزی که جنسیت نداره نمیتونید قوم استخراج بکنید. متوجه شدید؟ الان شما نمیتونید مثلا به چیزی که جنسیت نداره شما به اون بگید مثلا شما قومتون چه هست. اون قوم چرا؟ چون در نر داره نه ماده داره، هیچ جنسیتی در اون وجود نداره. پس ملوک یا پادشاه به سردسته یک قوم اطلاق میشه که در اون طایفه هم مرد باشه، هم زن باشه، هم آقا باشه، هم خانوم باشه، هیچ فرقی نمیکنه، جفتش باید باشن تا به یک قومیت برسند. پس شما این رو فقط میتوانید در مورد چی اطلاق بکنید؟ در مورد به زیر رده حالا پریان، در جنیان، حالا غول‌ها و همه اینها می شود اطلاق کرد. این تا اینجا عزیزان. قبل از اینکه بریم سراغ ملائکه و مقداری در مورد ملائکه من بهتون توضیح بدم، تا اینجا رسیدیم. اگر که صلاح میدونید و فکر میکنید این کانال براتون ارزشمنده و حالا برای اینکه زحمت‌های ما رو همه پاسخی بهش داده باشید زحمت بکشید، سپاسگزار میشم برای حمایت از کانال و اینکه الگوریتم کانال رو به دیگر عزیزانی که مشتاق این علم هستن معرفی بکنه و کانال رو شما حمایت بکنید. 2 یا چند تا کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و حتما لایک رو زحمت بکشید بزنید. اون عزیزانی هم که کانال رو سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنن و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان حتما بزنید و بذارید روی آل یا همه، که به محض اینکه پرسش و پاسخ لایو پرسش و پاسخ داشتیم یا به اصطلاح میتوانید پرسش و پاسخ رایگان، من در لایو ها به عزیزان رایگان پاسخ میدم، مثل دیگران نیستیم که حالا میاد کلاس یه جایی و به ازای هر جوابی هیچ فلان قد پول، نه، من رایگان به دوستان پاسخ میدم. شما با زدن این زنگوله فقط زمان لایو ها یا برنامه شرکت میکنید و در مورد برنامه جدید هم میتونید سریعا پس از اینکه این زنگوله رو زدید یوتیوب به شما اطلاع بده. عزیزانی هم که میتونن در خارج از طریق گزینه سوپر تانکس یا گزینه پیپلی که بر روی تصویر آدرسش میاد کانال رو هر چند کم حمایت بزرگی میکنن. خیلی ممنونم از لطفی که نسبت به این کانال دارید. و اما ملائکه عزیزان، خودتون میدونید اسم ملائکه یا فرشتگان از گذشتگان دور بوده و حالا بعضیا میگن اینها آنوناکی هستن، بعضیا میگن این هستن، بعضیا میگن آن هستن، ولی شما نمیتوانید انکار بکنید که ذات این عزیزان از چه هست؟ از روشنایی و نور هست. اصلا نمیتونید این رو انکار بکنید که ذات حضرات ملائک از نوره. پس وقتی میگیم ذاتشون از نوره یعنی زاد و ولد ندارند. و وقتی زاد و ولد ندارند یعنی چی ندارند؟ یعنی قومیت ندارند عزیزان. پس وقتی قومیت ندارند پادشاهی ندارند. پس اگر یک جایی بهتون گفتن ملوک، اولین چیزی که ذهنتون میره اینها ملائک از داخل این گروه حذف میشن. یعنی ملائک دیگه توشون پادشاهی ندارن، بزرگتری دارن، بینشون بزرگتری است ولی پادشاهی دیگه داخلشون نیست. چرا؟ چون قومیتی ندارن. اونایی که میگن آقا قوم فلانه یا ملائکه نمیدونن پادشاه ملائک، دیگه اونا واقعا یا بی سوادن یا نمیدونن که ملائک جنسشون چی هستن، اصلا از کجا میان، چه جورین. خیلی ها شاید وجود ارواح آگاه رو عزیزان که من قبلا در موردشون برنامه ساختم و باز هم برنامه میسازم با ذات ملائکه اشتباه بگیرن، ولی این رو بدونید که ارواح آگاه زیر رده پایین دست حضرات ملائکه هستن ولی در آسمان یعنی در علویات هستن.
پس این رو فراموش نکنید. اگر یک جایی شنیدید به اصطلاح گفتن پادشاه ملائک، حرف خنده‌داری هست و این مطلب رو بدانید. اما در مورد ملائک مقداری بهتون توضیح بدم. نگاه بکنید دوستان، شما اگر این رو زیر طاق آسمان حساب بکنید، خب خیلی از جنیان میدونید که یه چیزی شبه بال دارن و میتونن تا این قسمت بیان. بعضی از پریزادها به این صورت هستن، میتونن تا زیر طاق آسمان بیان. ما بین این طاق تا اصطلاحاً آسمان اول شما ارواح زندگی میکنه، یعنی ارواح در این لایه هستن. از آسمان اول به بالا چه هستن؟ حضرات ملائک هستن. حضرات ملائک بستگی به نوع و بستگی به اصطلاحاً کار و مأموریت اونها، نوعشون فرق میکنه، کارشون فرق میکنه. بعضی از اینها شما نگاه بکنید مثلا بال دارن، بعضی از اینها سوار موجوداتی بالدار هستن، نوعشون مختلفه ولی معمولا بالدار هستن. یعنی انسان رو شبه انسان شما میبینید ولی بال داره. و به چند نوع اینها به اصطلاح تقسیم میشن. ملائک عبادی هستند، ملائک اصطلاحاً خادم هستند، ملائک مختلفی داریم ما. ملائک جنود اصطلاحاً چیز داریم، جنود لشکرهای به اصطلاح میشود گفت که مبارز داریم، مختلفن. اینها میان تا آسمانهای چندم، آسمان اول تا آسمان. حالا من یک زمانی از بزرگواری پرسیدم، برام همیشه این جای سواله، گفتم شما از کجا هستید؟ گفت از آسمان 16. من گفتم که 7 تا آسمان که ما بیشتر نداریم. گفتن سماوات السبع. بعد به من گفتن شما عقلتون نمیکشه، آسمان 16 رو نمیتونیم براتون توضیح بدیم، فقط بدونید ما از آسمان 16 اومدیم. حالا ما اصلا میگیریم همون آسمان 7 ما آسمان 16 هم نمیدونیم، چون من نمیدونم واقعا. اونایی که میگن آقا ما رفتیم و اینا، من یکی نمیدونم، نرفتم اونجا، نمیدونم. از به قول بعضی ها که شبانه روز پا میشن میرن توی آسمون، ما نرفتیم. ولی چیزی که من شنیدم این بوده. اما از این آسمانی که ما میدونیم دیگه، از اونجا به بالاتر یک سری چیزهای دیگه هستی، میرسیم به طاق عرش. این طاق عرش کلن ملوک ملائکش فرق میکنه، فرشتگانشون فرق میکنن. فرشتگان طاق عرش به بالا معمولا لشکری از خدام همراهشون میان. در همین خدام قرآن هم وجود دارن. معمولا بیشتر ملائک خادمین بیشتر از این طاق عرشی به بالا هستن. در پایین هم داریم ما، ولی بیشتر اون خادمهای خیلی قدرتمند و خادمهای خیلی خیلی بالا درجه از اینجا میان. حالا در آسمانها مثلا در لوح هستن، در قلم هستن، در جایی که مأمور هستن به آمد و شد. بعضی ها مثلا یک ملکی هست بزرگواری به نام راهیل. این بزرگوار رو من از همینجا برایشون درود میفرستم و شاید یک شبی در مورد این بزرگوار من براتون و تجربه بنده براتون برنامه ساختم و در موردش صحبت کردم که خیلی ها فکر میکنم فقط حضرت جبرائیل خبر میاره میبره. نه، اینجوری نیست. این حضرت جبرائیل روح الامینه، فقط به پیامبران خبر میبره میاره، یعنی آن چیزی که وحیی هست و از طرف خداوند. اما یک فرشته داریم ما به نام راهیل که حالا شاید یک برنامه در مورد این بزرگوار ساختم و اون شبی که حالا اتفاقاتی افتاد در اون برنامه حتما بهتون خواهم گفت و شاید در کانال رادیو ماورا داستان این بزرگوار رو در اونجا تعریف کردم. منتها بدانید که این بزرگوار جایگاهش از کجا میاد؟ از بالای عرش و اصطلاحاً فرشته یا ملک بسیار بسیار گرانقدری هست که یه کار به خصوص داره و بعد اینجا من نمیخوام در مورد صحبت بکنم، اما خواستم این رو بدونید. در آسمان‌های میانی این ملوک کار ما دوستان فرشتگان منجم داریم، فرشتگان انواع اقسام فرشته داریم.
انواع اقسام فرشتگان منجم هستن، فرشتگان اصطلاحاً کارشون نجوم، فرشتگانی هستند که کارشون تدبیر، فرشتگانی هستند که فقط کارشون کاتب هستند، فرشتگان مختلفی داریم خیلی. اصلا فرشتگانی داریم که انسان رو مراقبت و مواظبت میکنن از موجودات دیگه. ولی من دوستان یه چیزی رو بهتون بگم، این تجربه شخصی بنده است. خیلی فکر میکنن هر جا یک فرشته بیاد، مثلا یه شیطانی هم باشه، اینا به هم میچسبن. خدا شاهد من همچین چیزی ندیدم. یعنی اینها خیلی اصلا به همدیگه شناختی ندارن، انگار نمیشناسن همدیگه رو. به خاطر این است میگم این عالم انقدر بزرگه که هر کسی چیزی فهمیده فقط از این دریچه نگاه کرده و هیچ کس نمیتونه بگه من آن چیزی که میگم درسته. نه، شما از این دریچه‌ای به یک محدوده دید نگاه کردی، ولی این عالم لایتناهی رو نمیفهمی. چی؟ فقط اینجا رو دیدی و سلام. این هست که دوستان در این عالم ما نه استادی داریم، نه کسی که بتونه بر همه جوانب مسلط باشه. ما ذره‌ای هستیم، میاییم و میرویم و امیدوارم که اگر به کسی علمی انتقال میدیم بر اساس دانایی باشه، بر اساس فهم و کمال باشه، نه بیه مرد چرت و پرتی از دهنمون در میاد برای نسبت دوستان به مردم بگیم و مردم رو گمراه بکنیم و در چاهی بندازیم که از او بیرون اومدن بسیار بسیار خطرناکه. امیدوارم که درس امروز رو هم به اصطلاح برای عزیزان مفید بوده باشه و این رو کامل متوجه فرق این عزیزان رو متوجه شده باشید. حالا انشالله بیشتر براتون بعدها در مورد ملائکه و حضرات صحبت میکنم. دوستان عزیزی که داستان دارن میتونن به آیدی که این بالا کانال رادیو ماورا و اصطلاحاً آیدی تلگرام رادیو ماورا هست، میتونن داستانشون رو به صورت صوتی در یک فایل صوتی بالای 15 دقیقه ارسال بکنن تا انشالله به زودی که داستانهای خود بنده رو و سرگذشتم رو میذارم، داستان این عزیزان رو هم انشالله بازگو بکنیم و برای عزیزان بگذاریم. عزیزان کانال رو حمایت بکنید تا زمان لایو دعا و پرسش و پاسخ شما رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یار و یاور شما.